अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या उम्मीद है कि आप लोग खैर खैर से और खुश होंगे जहाँ पर भी होंगे। तो दोस्तों, मैं हरिवंश सलमान आप लोगों की खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। तो दोस्तों, सरगोडा डैम, आप में से बहुत से लोगों ने इस डैम के बारे में नहीं सुना होगा क्योंकि ये डैम साथियों इतना पुराना नहीं है। तो इस वीडियो के थ्रू इंशाल्लाह मैं आप लोगों की सैर करवाता हूँ सरगोडा डैम की। सरगोडा डैम कोयटा से तकरीबन 15 से 25 किलोमीटर के फासले पर है और ये दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त पॉइंट है। बहुत से दोस्तों को इसके बारे में पता ही नहीं। तो दोस्तों, हमारे साथ रहे वीडियो के अंत तक। इंशाल्लाह इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद बनूं तमाम शुम जोर तैयार और सेहतमंद और तंदुरुस्त बाशेन। دیگه براره این شش دن اندوال است और ये अंडवाला बसियार अजीज अंडवाला है बरेज में चरा खेज रजी की खदम मंदा तबीयत में लगा देगा अब तो यानी मुजफ्फर पालिन शिश्तल दराव ड्राइविंग होना ये ज़हीर साहब अस्ता इरखामो तमिश नासिन वीडियो वाजियात बुदा देगा पस पूछते ना मदद साहब अस्ता देगा क्या अस्ता एनुसा हुसैना देगा बरे फैलन रही बरारा तरफ ची क्या अस्ता همین نزدیک از کویتا و چند کیلومتر دور است. زمان کویتا کتوری است اونجی همین تقریبا یک نیم دو سال میشه که است نو آبی ذخایر دیم جور کده دیگه امروز موری که است امور دیسکاور کنی امور دیسکاور کنی بعد ان شاء الله که است شما رو نشون میدی عامل یک اشترانیم کوشش کنی ان شاء الله یک باید قایق وادی ظریف صاحب خریده امور کوشش مونی که همون چیز این براره این قایق وادی است که ظاهر صاحب زندان خواسته دیگه این گزارش مخالی یک تو پنچره چیمونی بخیره براره که است این پای کوی تکتو است دیگه بسیار خوبصورت جای است. ایرا ما خبر نداشتم یعنی ظهیر صاحب که است چون کمتر این خبر بود دیگه ماشاءالله اون زیاد داره این نه که کم باشه و این دیر تخلیق قدر معلومات ما ندارم. ظهیر صاحب هم تکسه مونه مگایی که است یعنی 2 ساله که جوش کرد دیگه هر کسی که شوقینی جای است یا مثلا از نو ورین ادونچر است اونا میتونه که از توی ویدیو که است باید تاین دی بسیار خوبصورت جای برای پیکنیک پوینت از ظهیر صاحب خوب جای دامن کویتا دامن کویتا تو خوب وادار جای است فهمیدی نه دیگه شهر دور شور و غل دور فهمیدی نه شهر یا است بسیار خطر و هوای فعلا میام ظهیر صاحب خونه دفتر انگریزا یا نه انگریزا جور نکرد مانا جور کرده بوده خونه منجشتا بجک تصویر افتار دوستا
ठीक ठाक है मेरे बखैर है अच्छा क्या नाम है तुम्हारा सालार ओ मेरे बच्चे का नाम भी सालार है यार خب برای یعنی اینوس بایی که است درو پمپ کدره یه دیگه می قایق بادر می خایه پر کنن واقعیش بسیار یار قایق بادی تو زهیر صاحب مضبوطه نه نه نی پنچر نموشنه داسانی دیگه که دیگه منی نمزیا و کی پس پوشت است براره منی نمزیا و ان شاء الله که استیر تامنی بخیر یک امتحان منی که چی نموشنه او پس پوشت نشان بده برار اگه کامرامین خوب صحیح نشان داده بتونه بسیار کلا نه و دیگه به یک است ان شاء الله امروز مخصوص از خاطر امزی مو ماده که به یک است چی کنی یک قایق بادر خوب صحیح ماشاءالله دیده که پورم شده دیگه واسه خاطر امزی از رسی بگیره نه آن مدد هوشیار ماشاءالله من از ما هوشیار مرکز یعنی باید پورا پورش برارانی مدد اندوال مچندانی تصحیح پارو والا نہیں ہے یک است کمزور د پارو زدو آگاهی درای یونان باشدی کنفرم قایق خزنا ډوب بشه ور درای یونان قضیه کس این نیسته او کس نشه دی دیگه دیدم باید برابر دی اینی کس این دیدن رو برابر کلان دی است برادر کس فهمید نه بسیار از اندوالا دورم دی اوه چی دورم دی از اندوالا بسیار دورم دی دیگه لالای توختر نخری بیره دیگه خیره کم لالی بورن بخیر بورن برارا او طرف د سنگ می لگه خیال کنه مظفر ای طرف تو چطوره زبردسته مزه میده ها نوش جان شو بورن بخیر دیگر دیشه خب براره کستا مو لالای کستا اردی مرافت یا خوب ماکم چکر زدی قایق بادیره دیگه مزدت نداد بیخی خوب مزدت واقعیش 3 نفر رفته دی بسیار مزدت این دفعه زهیر قدی مدد رفته صبر که گوده نه خود دوب کده نه دیگه زی خبر چیستا؟ سیمیز اون فموس تو مانی ها دو نفر والا دو نفره بیخی گرنگی مشنوا نه ترى پاروش هستی آن دو نفر مودیم زول بگذیل उनसे pasar होना तो चोप भी लगी इस तरफ ले हमारे लालच भाई फारू लगा रहे हैं जैसे कि अभी हम लोग क्रॉस कर रहे हैं तुर्की बॉर्डर और यूनान की तरफ जा रहे हैं
कोशिश करेंगे कि भाई ये आर्मी वाले हमको नहीं पकड़े, तुर्किया के आर्मी वाले। GoPro stop recording. بطرة هو خو دوستا و برارا انا سيلكين بسیار انجوای کردیم و بسیار مزه داد واقعی شی دیگه بچه‌ها تا دواری کستا اول نه دفعه کستا من قایق بازی دی 3 نفر شش رفته دیگه او کستا با یکم ذره چی بود جای تنگی بود دویمی دیگه با یک کستا چی بود همین تا قایق هم درو کستا چی شده رای بود باز دو نفر رفتی بسیار مزه داد دیگه ادرس زیر ما شمار بگم یک کستا کوی تکتو کستا ای هم پای دامن کوی تکتو است دیگه ای ډیمرن د خیال مې گو 2 سال مشنه پهلا یې جوړ کړه دیگه درا چی پاکستان پارک مایا دیگه کستا اونو شیخ زاید اسپیتال مایا از نواکلی طرف کی مشنی وزمون ته بچا ماشاءالله ما د دوی دیگه بس کستا زهیر صاحب همو نامی بچه خشته او دوباره امزوم یک ریزه چای مای بچاره داد شیرنی دیگه گفت باری اینج باری امروز واقعی ما ایجا نم دادم ندیدم اینی اولین دفعه که ما اینجام دوم یک ریزه افشارم داره افشار خیر افشار چینم نه جوړ شده که مو دیم کس مایده شده و زیال امزون چاو مای امو افشار جوړ شده دیگه خداییش واقعی مو انجوای کردیم روز مزه داد دیگه و هر کسی که اینجا دنیا برای پیکنیک پوینت بسیار خوب جای است بسیار زبردست جای نه خوبیشی است هم که د کټه خوبیشی است اینالی مثلا تو نوړوک موری یا دیگه موری اون جگه کس رشکشه بسیار رشه مردم کس فهمید نه رشکش اینج بازینی خوبیه که بای خلوتیه رشکش نیه دیگه نیه بای بیغامیه همو تمام مادی هم قایق بادیرم کس بچا خریده بود گفت بوری امورم امروز امینج امتحان کنی چینم نه کار میده یا نمیده خلاصه یک چیز ما شمار بگم از آنلاین وقتی که آدم گو چیز میخره کورکیه دیگه او بازمزو لاتری والا حسابه لاتری سیستم دیگه معلوم نیه که بای واقعی مو چیز بلده تریمونه یا نمونه چون که این قایق بادیره که این آدم آرڈر کرده یا خریده بود 4 نفره خواستد لیکن این کس بدقسمتی منیزی 4 نفر بسیار سخته که جایشونه چرا که اول نه دفعه مو 3 نفر رفتی بسیار انت جای تنگی بود یخی زیاد نه پارو زده مشنه نه دیگه و زمین برای 2 نفر بسیار خوب است همین مطلب پاکستان خیر این چیزا میچله تو 4 نفر موگی بلده 2 نفره رایمون اگر فرض مثال تو 10 نفره بگی شاید بلده تو 6 نفره یا 5 نفره رای کنه دیگه خلاصه گپ براره مطلب گپ ما یا از این قصه کستا چی شی همیه که کوشش کنیم هم پیشچیم خوب چیزا بخریم دیگه جایم که بسیار زبردست جای ما انجوای کردی و امید مونم که شما از این ویدیو بسیار خوش اومده باشه دمو تک همون قصد که ما انجوای کردی شما مستوری از این ویدیو بسیار انجوای کنین دیگه انشالله اگر هر کسی که چی بودک شوقین از این جای بودک غمدینی بودک میتونه منی کامنتس کست میسیج کنه کامنتس باکس پس ما انشالله ریپلای نم که گایډ مونم که چینم نکسته مطلب تا اینجا شما ده میتونین خود تشکر زیاد از تمام شما براره امیت همیشه وقت مو چی کنین مطلب همیشه وقت مو باشین مو انشالله مزید از اینکه د بهتر ویډیو برای شما جوړ مونږ انشالله اوکے thank you